سلام، بوشاق علوم غریبه تیا هستم. توی این اپیزود میخوایم درباره جادوهای عملی خواب صحبت بکنیم برای افرادی که حتی وسایل جادویی ندارن و دلشون میخواد کمی بیشتر با دنیای ماورا در ارتباط باشن، پیام‌های غیبی رو از موکلین یا همزاد خودشون دریافت بکنن و بیشتر و بیشتر با عمار خانه این کنارشون دارن زندگی میکنن ارتباط بگیرن در علم رویا. جادوهایی که در خواب استفاده میشه دیدریمینگ و شیفتینگ. برای خواب شما باید قربانی بدید. به هر حال اساتید اذن رو به شما میدن که از خواب بند گرفته تا خیلی از جادوهای دیگر بتونید استفاده بکنید، ولی اگر بدون هیچ وسیله‌ای میخواید از این دنیای عجب غریب لذت ببرید، بدونید که باید قربانی بدید و قربانی برای خواب لذت خوابه. خواب یک آرامش و یک ریکاوری و فیزیولوژی برای انسان به همراه داره. اگر خودتون رو از این آسایش و ریکاوری منع بکنید، خواب شروع میکنه از لحاظ ماورایی براتون کار کردن. کاری که میکنه چیه؟ سفر میکنید به رلم رویا، بعضی وقتا به دنیاهای موازی، بعضی وقتا به دنیای خودتون در زمان آینده و از وقایعی بهتون خبر میده که بسیار بسیار به دردتون میخوره تو زندگی. گاهن موکلینی رو میبینید مثل همزادتون و این دوستی هایی که در رلم رویا باهاشون ایجاد میکنید باعث میشه که در این دنیا خیلی بهتون کمک بکنن. این که میگیم آسایش خواب رو منحل کنیم یعنی چی؟ ساعات خواب، بچهای مریخی به گوش باشن که ساعت زندگیشون 25 ساعته. اینو خواستم تو پرانتز بگم، اگر متوجه شدید که روزی 1 ساعت خوابتون داره جلو میره و همیشه شب و روزتون میچرخه، نگران نباشید. بدونید که مارشن سید دارید. و موکلین خواب خیلی نگاه میکنن به اینکه چه ساعتی شما خوابیدید، چه ساعتی بیدار شدید. در علوم غریبه ساعات روز داریم، ساعات شب، که چند روز دیگه احتمالاً مجدش رو همینجا میدم. یک نرم افزار رایگان برای عشاق علوم غریبه درست کردم به زبان فارسی که یکی از آپشن های همین نرم افزار که رایگان میتونید دانلودش بکنید محاسبه ساعات علوم غریبه است، که وقتی از این بعد بهتون میگم ساعت زحل یا ساعت سوم روز یا ساعت نحس برای جادوهای مثلا احساسی، دقیقاً میدونید که چه ساعتی باید چه کاری رو انجام بدید، که یک عصای دست اولیه و بسیار مورد نیاز برای هر کسیه که میخواد از علوم غریبه استفاده بکنه. بخوام خیلی کلی براتون بگم، موکلین روز با موکلین شب فرق دارن. یعنی موکلین روشنایی و موکلین تاریکی. خیلی مهمه که آیا شما در تاریکی شب میخوابید و در روشنایی روز بیدار میشید، یا در تاریکی شب میخوابید و دوباره در همون تاریکی قبل از روشنایی بیدار میشید، یا در روشنایی روز میخوابید و در همون روشنایی روز هم بیدار میشید، یا در روشنایی روز میخوابید و در تاریکی شب بیدار میشید. هر کدوم از این موکلین چیز متفاوتی رو به شما میگن زمان خواب و اذن متفاوتی به شما میدن درباره سفر به رلم رویا که چقدر میتونید عمیقاً واردش بشید. هر چقدر محیط خوابتون دما و شرایط مناسب تری که یعنی مورد علاقتونه داشته باشه، کمتر و کمتر میتونید در دریم رلم سفر بکنید. مثلا
یک شخصی دوست داره که دمای اتاقش 22 درجه باشه زمان خواب. اگر میخواید بیشتر با همزادتون در ارتباط باشید، دما رو به شدت ببرید بالا. اگر میخواید موکلین غریبه ببینید، دما رو به شدت بیارید پایین. به هر حال تفاوت دما باعث میشه که آرامش و نظم خوابتون به هم بریزه. این قربانی کردن خوابه در ازای گرفتن مسائل ماورایی از خواب. مثلا یک شخصی دوست داره که محیط خوابش خیلی آزاد باشه، دوست نداره نه پتو نه چیز خیلی سنگینی روش بندازه. دقیقاً باید برعکسش رو عمل کنه، محیط خوابش رو بسیار تنگ کنه، دو طرف خودش بالش‌های زیادی بذاره و روش چند تا پتو بندازه. بله به خواب رفتن خیلی سخت میشه، ولی زمانی که به خواب میرید این قربانی جذب همزاد میکنه و طول خواب یکی از مهمترین مسائلیه که رو بهداشت خواب تاثیر میذاره. وقتی که من به شاگردانم میگم بهداشت خواب، کاملا متوجهن. یک خواب پاکیزه و درست یعنی دمای خواب ایدئال فیزیولوژی شما باشه برای ریکاوری، دمای محیط کمتر باشه، خود تختتون گرمتر باشه و همه چیز ایدئال باشه. ولی وقتی میگیم بهداشت خواب رو به هم بریزید، مثلا اگر شما به طور عادی 8 ساعت میخوابید، باید کاری بکنید که بتونید حدود 12 ساعت بخوابید. خیلی ها برای اینکه دیدریمینگ کنن از قرص خواب استفاده میکنن یا هر ماده شیمیایی که بیشتر در خواب نگهشون داره و بیشتر خواب عمیق بهشون بده که مجبور شن رویا ببینن. رویا دیدن یعنی دریمینگ، جادوش میشه دی دریمینگ، یعنی کنترل رویا در خواب. اول شما باید رویا رو ببینید، باید به رویا مسلط شید، تفاوت ادبیات ناخودآگاه خودتون رو و نمادهای چشم سومی که در خواب بهتون نشون داده میشه رو متوجه بشید و بعد وقتی کمی با تفسیر خواب و تعبیر خواب کار کردید، اون وقت متوجه میشید که امضا و سیگنیچر خواب عوض میشه و رنگ و بوی ماورایی میگیره. موکل وقتی حاضر میشه چه ویوی از انرژی در خواب داره حاکم میشه و یهو محیط خواب تغییر میکنه. پس یه آدمی که با یک رو تختی نازک میخوابه با یه دونه بالش، وقتی میخواد بهداشت خوابش رو به هم بریزه و 8 ساعت اگر بخوابه، وقتی میخواد بهداشتش رو به هم بریزه باید با قرص کاری بکنه که بتونه 12 ساعت بخوابه در یک اتاق بسیار گرم و دور و بر خودش هم بالش بذاره که محیطش تنگتر بشه. این باعث حضور موکلین در خواب میشه و قربانی که داره میده. مطمئنا وقتی بیدار میشه کسله، مطمئنا احساس بدی داره، خواب بیش از حد آدم رو اذیت میکنه، باعث ریکاوری نمیشه و همین قربانی که ما داریم از بدن خودمون میدیم، از ریکاوری خودمون داریم میدیم و اون احساس بد. خیلی ها این رو تجربه کردن که اگر در روز بخوابن و در شب بیدار شن، یعنی بعد از غروب آفتاب بیدار شده باشن، یک حس بسیار بدی دارن، چون از اذن موکل روز دارن میرن به اذن موکل شب و ساعات شب موکلین تاریک تری داره. وقتی بیدار میشن کلن حس بدی دارن و منقلبن و احساس افسردگی، اضطراب و احساسات بد میگیرتشون. هر کدوم از این ساعات جادوی خودش رو داره. اگر روز بخوابید روز بیدار شید، چند ساعت بخوابید، تو چه محیطی بخوابید و مهمترین چیز یادداشت کردن رویاهاست. در ژورنالی به اسم ژورنال خواب صفحات اول رویاها باید نوشته بشه، صفحات آخر تفسیر و تعبیر خوابها باید نوشته بشه. از تمام معبرین هم میتونید استفاده کنید. در ابتدا شرقی و غربی نداره،
هر آن چیزی که میبینید رو باید بنویسید و تفسیر کنید و با کتاب ساده، نرم افزار ساده میتونید این کارها رو انجام بدید و هرچی میرید جلوتر در کنترل کامل در خواب قرار میگیرید و اون وقت میتونید دیدریمینگ کنید، یعنی در خواب بدانید که دارید چی کار میکنید و بدانید و تصمیم بگیرید که به کجا میخواید برید، با چه موکلی حرف بزنید یا به چه دنیایی وارد بشید. و بعد ابزاری که اساتید در اختیارتون میذارن شیفتینگه، یعنی جهش کردن، فرار کردن از موقعیت‌های بد در دنیاهای بد و نجات دادن خودتون، یا در سرعت 1 ثانیه بتونید روح رو برگردونید به جسم و بیدار بشید. که باور کنید اگر ابزار شیفتینگ نبود هیچ کس نمیتونست در دنیای خواب دوام بیاره و این همه تلخی رو تحمل کنه. Yo